جا میخوام برای عموتینا شیرینی ببرم. این جعبه باز این پسر رفت. این همه شیرینی؟ راستش برای کار خیره. میخوام برای همسایه ها و فامیلا ببرم. برای تو هم کنار میذارم. نکنه زنداداش باردار شده؟ ساکت. نه دخترم، برای اصلم زن گرفتیم. زن گرفتیم؟ دختر دایی اصلم، اسمش بشراست. ماشاءالله دختره خیلی خوبیه. بیا دهنتو شیرین کن. بخور دیگه دختر. وای مامان، الکی دارین نگران میشید. ممکنه روی گاز چیزی گذاشته باشه و یهو یادش اومد واسه همین رفت. نه از ترس دوید و رفت. بدون خبر دادن به باباش اومده بود اینجا. حتما برگشته خونه. واسه همین ترسید و فرار کرد. خب به ما ربطی نداره. نه صداش زدیم و نه مانعش میشیم. اگه تو حاضری بریم. چی شده؟ چه نیازی بود خبر نامزدیمو بهش بدین؟ تو حواست سر جاش اصلا؟ چه نسبتی با همون داره؟ مگه اون فامیلی که شما بهش این خبر رو دادین؟ اگه اینقدر دوست دارین شیرینی پخش کنین، خب برای فامیلا ببرین پخش کنین. هر غریبه‌ای که از راه رسید لازمه که بهش شیرینی بدین؟ وای خدا. توبه. نکنه این پسر دیوونه شده. لعنتی. دیر یا زود میفهمی. ولی اینجوری نباید میفهمی. داداش خودم میخواستم برم بهش بگم. خب چرا بهش نگفتی؟ منتظر چی بودی؟ من هنوز حرف دلمو بهش نگفته بودم. و چی میگفتم؟ چطوری میگفتم؟ وقتی با موتور دنبالش بودم بهش میگفتم راکشی دوستت دارم ولی نامزدم دارم. خب دوست من پشت گوشی بهش میگفتی. سکت. پشت گوشی بهش میگفتی؟ پیش خودم فکر کرده بودم. ما قرار میذاریم. روبرو هم دیگه میشینیم. تو چشاش زل میزنم و بعد حرف دلمو بهش میگم. مسئله این نامزدی هم بعدا میتونستم بهش بگم. ولی الان این اتفاق افتاد. گفته بودم بهت. زمان بندی تو افتضاحه. دارشون
گوشیشم بر نمیداره. خب حق داره. مونا رو بفرست. بگو باش حرف بزنه. براش توضیح بده. داداش اون خواهر منه. ما رسم نداریم خواهرمون رو تو این مسائل دخالت بدیم. تو هم درک کن. من نمیتونم. بفرمایینم از رفیقایی که ما داریم. حالا پاشو بریم خونه. تو برو، من بعدم میام. اینجا میخوای بشینی چی کار؟ خونه برم چی کار کنم؟ من هرچی بگم یه چیزی میگی. तन्हाई में मर जाए क्या फिर आओगे इस तरह से क्या हर पल तुम तड़पाओगे गैर की तरह से ये तकल्लुफ कैसा ये मुरव्वत है कैसी ये तारुफ कैसा मैंने अपने ही हाथों से गवाया है तुझे आशना कोई और अब भाया है तुझे दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही